بریم به یه خونه آروم توی یه شب معمولی. اما چند دقیقه بعد تماس‌های بسیار وحشتناکی با 911 شروع میشه. شعله‌های آتش توی خونه زبونه میکشید. خون همه جا رو برداشته بود و یک مردی بالای یک جسدی ایستاده بود و به زبان عربی فریاد میزد خدا بزرگه. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستانهای هیجان انگیز و واقعی علاقه دارید، همین الان کانال رو سابسکرایب کنید و به جمع ما بپیوندید. زنگوله کنارش رو هم بزنید تا وقتی ویدیوی جدید آپلود میشه داغ جلوتر از همه مطلع شید. پرونده‌ای که امروز می‌خوایم راجبش صحبت کنیم در آمریکا اتفاق افتاده. پرونده بسیار ناراحت کننده و البته بسیار عجیبیه. ابعاد عجیب زیاد داره و بریم که با یکی از شخصیت‌های اصلی این پرونده آشنا شیم. رانی اونیل توی 27 جولای سال 1988 به دنیا اومد. توی ایالت فلوریدا زندگیش رو گذرون، توی شهری به اسم تامپا. پدر بایولوژیکال خودش رو هرگز ندیده بود. مشخص نیستش که حالا به چه دلیلی وقتی که به دنیا اومد و داشت بزرگ می شد پدر بایولوژیکالش رو ندیده بود. این توی منابع ننوشتن، اما مهم اینه که هیچ وقت حضور پدرش در زندگیش حس نشده بود. این باعث میشه که از همون دوران کودکی آرزو داشته باشه که بتونه یک روزی یک پدر واقعی داشته باشه یا حداقل پدر واقعیش رو ببینه. تبدیل به یک، اگر بگیم عقده، آرزو، نمیدونم، به یه همچین چیزی تبدیل شده بود. من توی یک منبعی خوندم که گفته بودن بالاخره وقتی که رانی سنش بیشتر میشه در دوران بزرگسالی این آرزوش برآورده میشه و پدر بایولوژیکالش رو میبینه. ولی خب اطلاعات بیشتری راجع به این موضوع وجود نداره، اینکه رابطه‌شون چجوری پیش میره، اصلا چی میشه که پدرش میذاره میره، چی میشه که بعد رانی میبینتش. موضوعی که اینجا مطرحه اینه که روانپزشک‌ها روی همون پدر خونی یا به اصطلاح بایولوژیکالش تشخیص بیماری دو قطبی و اسکیزوفرنی داده بودن. خب حالا ما اینو اینجا داشته باشیم، پس هیستوری رانی رو در رابطه با مسائل روانی متوجه شدیم. گفتیم رانی به هیچ عنوان دوران کودکیش رو با پدرش سپری نکرد، اما به این معنا نبود که کلاً پدر نداشته باشه. یک ناپدری داشت. ناپدریش یک پسر داشت، یعنی رانی برادر ناتنی هم داشت و این ناپدری و برادر ناتنیش نقش بسیار پررنگی توی رشد و بزرگ شدن رانی داشتن. ناپدریش بسیار مرد مذهبی بود، از این شخصیت هایی که همیشه باید کلیسا بره، توی گروه های مختلف کلیسا عضو بود، مثل گروه کور کلیسا. اما به طور کل این مذهبه بیش از حد نبود و میشه گفت وضعیت زندگی رانی توی خونه وضعیت نرمالی بود. رانی و برادر ناتنیش داشتن توی یک محیط تقریبا سالم و نرمال زندگی میکردن، مثل خیلی از کودک‌های دیگه. همه چیز داشت عالی پیش میرفت تا رانی میرسه به سنین نوجوانی. باز ذکر نکردن از سمت چه کسی این اتفاق افتاده، اما فقط در این حد ما میدونیم که از سمت یکی از اقوام رانی یک ابیوزی بهش صورت میگیره، مورد خشونت قرار میگیره. این خشونت رو هم باز ذکر نکردن که تا چه حد بوده، آیا مورد تجاوز قرار گرفته، آیا آزار جنسی دیده، آیا مثلا کتک خورده، مشخص است، ولی به هر حال مورد خشونت قرار میگیره. این خشونت شدید بوده و بعد از اون رانی عملکردش توی دوران مدرسه و های اسکول اصلا خیلی تغییر میکنه. درسش میاد پایین، دیگه اونقدر توجه سر کلاسا، نمره های درسش در واقع میاد پایین، اونقدر توجه سر کلاسا نداشت و شما اگر یک مقدار به این پسر نوجوان توجه میکردید کاملا واضح بود که یه چیزی فکرش رو درگیر کرده و برای همین عمل کردش توی درس خوندن خیلی اومده پایین. گفتیم که ناپدریش آدم مذهبی بود و اگر هم
توجه کرده باشی من چند دقیقه پیش گفتم نقش خیلی پررنگی توی بزرگ شدن و رفتار رانی حتی در بزرگسالیش داشت. این مذهبی بودن هم ما گفتیم اونقدر شدید نبود، برخلاف خیلی از کیس های دیگه‌ای که ما بررسی کردیم. طرف مذهب تو زندگیش حرف اول رو میزنه، به هر مشکلی میخوره میره مثلا انجیل رو باز میکنه یا حالا هر کتاب مقدس دیگه ای که دارن رو. ناپدری رانی اینطوری نبود، زور و اجباری نداشت، تمام ثانیه ها و مومنتس توی مثلا زندگیشون بر اساس مذهب جلو نمیرفت، اما تمام مدت هم از خوبی های مذهب، از مثلا خوبی های مسیحیت و اینا صحبت می کرد. یه شستشو مغزی ریزی رو همیشه در طول زندگی به پسر خودش و به پسر ناتنیش که پسر خوندش در واقع که رانی بود انجام میداد. یه مقدار بیشتر دوباره از دوران نوجوانیش براتون تعریف کنم. رانی توی ورزش بسیار پسر اکتیوی بود، توی یه پروگرام که مخصوص افرادی بود که علاقه دارن به ارتش جونشن شرکت کرده بود. مثلا افراد میتونستن از سن کمتر ثبت نام کنن توی این برنامه و وقتی که سنشون بیشتر شد، حالا مثلا بالای 18 سال شدن، به آرمی بپیوندن. خیلی دوست داشت که وارد آرمی شه، بره عضو نیروی دریایی، اما توی همون آزمون ورودی شکست خورد، آزمون رو نتونست قبول شه و خب این به این معنا بود که نمیتونست دیگه وارد آرمی هم بشه، حداقل از طریق اون پروگرام. اما بیخیال نمیشه، ناامید نمیشه، تصمیم گرفت فوکوسش رو بذاره روی یکی دیگه از علاقه هاش، یعنی موسیقی. شروع کرد به نوشتن آهنگ های هیپ هاپ و یک مقدار سنش بیشتر و بیشتر میشه، دیگه از دوران نوجوانی در اومده، الان توی دوران جوونیه و تو همین بازه زمانی که ما هستیم با همسرش آشنا میشه. اسم این خانومی که باش آشنا شده بود کنیا برن بود، یکی دیگه از شخصیت‌های اصلی پروندمون. و بعد از مدتی توی رابطه بودن بالاخره توی سال 2009 اولین فرزندشون رو به دنیا میارن. دختری به دنیا میارن، اسمش رو میذارن رانیوویا. اما رانیوویا با یک مشکلی متولد شد، با فلج مغزی به دنیا اومد و بعدتر هم دکترها روش تشخیص آتیزم دادن. وضعیت برای این خانواده خیلی سخت بود. به هر حال صاحب یک فرزندی شدن که با فلج مغزی به دنیا بیاد، بعدش روش تشخیص آتیزم داده شه، واقعا موضوع سختیه. ما به گوش میشنویم میگیم حالا آخه واقعا سخته. رانیوویا نمیتونست صحبت کنه، فقط با زبان اشاره متوجه منظور اطرافیانش میشد. اطرافیانش فقط با زبان اشاره میتونستن بفهمن رانیوویا چه نیازهایی داره، چی میخواد. مشکلات حرکتی داشت، به خاطر همین پدر و مادرش مجبور شدن که براش ویلچر بخرن. 1 سال از به دنیا اومدن رانیوویا میگذره و این زوج صاحب دومین و البته آخرین فرزندشون میشن. یه پسری که رانی انقدر خوشحال میشه که پسر به دنیا آوردن، تصمیم میگیره اسم خودش رو روی پسرش بذاره و خب اسم پسرش هم در واقع رانیه. برای اینکه این دوتا رانی با هم قاطی نشن، اعضای خانواده و اطرافیانشون این پسر رو لیدل رانی یا رانی کوچولو صدا میزدن. پس ما هم از اینجا به بعد همون رانی کوچولو صداش میکنیم که خب با رانی پدرش قاطی نشه. این خواهر و برادر به خاطر اینکه خیلی پشت سر هم به دنیا اومدن، خیلی با هم صمیمی بودن. اختلاف سنیشون کم بود، خیلی با هم اوکی بودن و رانی کوچولو میتونست با یه روش خاصی که خودش اختراع کرده بود با خواهرش رانیوویا ارتباط برقرار کنه و این خیلی جالب بود. یک مقدار زندگیشون رو بزنیم جلو و برسیم به سال 2016. موقعی که کنیاتا تصمیم میگیره تا رانی رو طلاق بده و از اون زندگی بیاد بیرون. دقیق اینجا ذکر نشده که چه مشکلاتی بینشون وجود داشته که کنیاتا دیگه دلش نمیخواست با رانی زندگی کنه. اما خب یه مقدار اگر صبر کنید متوجه میشید خودتون. میتونیم یه حدس‌هایی بزنیم، حالا جلوتر اشاره میکنم. و همین که من در منابع خوندم همون سالی که کنیاتا از رانی جدا شد، رانی از دوست دخترش صاحب یک پسری شده بود. یعنی دوست دخترش یک پسر به دنیا آورده بود. پس نسبت به این خط زمانی که ما داریم
میشه بفهمیم که احتمال خیلی زیاد رانی داشته به کنیاتا خیانت میکرده، با یک زن دیگه‌ای توی رابطه بوده، دور از حالا مثلا اطلاع کنیاتا صاحب فرزند شدن، کنیاتا فهمیده که این با یک آدمی تو رابطه است، مثلا اون خانم بارداره، و دیگه مشکلاتی هم شاید از قبل داشتن، از هم جدا شدن و چند ماه بعد از جداییشون بچه رانی از دوست دخترش به دنیا اومده. خب ما گفتیم چه سالی؟ سال 2016. اتفاق مهم بعدی که توی زندگی رانی میافته و میخوام براتون بگم توی سال 2017 اتفاق میافته، یعنی یک سال بعد. یه حادثه‌ای به وجود میاد که رانی به معنای واقعی مرگ رو جلوی چشماش میبینه. یه شب رانی داشت توی خیابون رانندگی میکرد و یه ماشینی از کنارش رد میشه، میاد، همجوری تو حرکت بودن، کنارش تو حرکت هم مسیر میشن و شروع میکنه تیراندازی کردن به ماشین رانی، در واقع به خود رانی و ماشینش. هیچ کس متوجه نشد که این تیراندازی برای چی بود، دلیلش چی بود، شخص تیراندازی یا اشخاص تیرانداز کی بودن. رانی اینطوری نبود که مثلا عضو گنگ خاصی باشه یا حالا با اکیپ‌های خیلی بد در رفت آمد باشه که بگیم مثلا همچین درگیری بوده. پلیس خیلی دنبال سرنخ میگرده، ولی به معنای واقعی این شلیک و تیراندازی مثل یک معما، مثل یک معمای حل نشده توی این پرونده باقی میمونه و در نهایت هم بی نتیجه پرونده این تیراندازی بسته میشه. باز دوباره یه سری شایعه اینجا وجود داره. بعضیا میگن رانی احتمالاً تو دوران نوجوانی و اوایل جوانیش با یه سری اکیپ‌های بد جور شده بوده، بر خورده بوده، یه سری درگیری‌هایی توی گذشته‌اش داشته و برای همین مثلا یکی یا چند نفر شروع کردن بهش تیراندازی کردن. چون خب واقعا خیلی احتمال غریبیه، احتمال کمیه که شما داری واسه خود رانندگی میکنی، یه نفر بیاد بگه خب با تو حال نمیکنم، شروع کنه در حال رانندگی به شما تیراندازی کردن. اما اینا همه در حد شایعه است و ما هیچ فکتی براش نداریم. حالا چه اتفاقی برای خود رانی میفته؟ رانی به شدت زخمی میشه، جراحاتش انقدر شدید بودن که وقتی میبرنش بیمارستان به سرعت توی بخش ایمرجنسی میگن که باید بره زیر جراحی. میره برای جراحی، قلبش چندین بار وای میسته، ولی در نهایت دکترها میتونن جونش رو نجات بدن. یعنی ببینید چقدر وضعیتش افتضاح بود که چند بار در طول جراحی ایست قلبی میکنه. رانی چندین روز رو توی بیمارستان میمونه، حالش رو به بهبود بود، اما دکترها میگن که بعد از اینکه از بیمارستان مرخص شدی باید با یک کسی که مراقبت زندگی کنی. حالا مثلا یا باید پرستار بگیری یا از اعضای خانواده و اطرافیانت باید یه مراقبی به مدت چند هفته داشته باشی. خب رانی که از همسر سابقش طلاق گرفته، میمونه خانواده خودش و اون دوست دختری که گفتیم ازش صاحب یک بچه هم شده بود. دوست دخترش که رسما میگه نه نمیتونی بیای خونه من چند هفته زندگی کنی. خانواده خود رانی هم بهش اجازه ندادن که بره خونهشون و دوران ریکاوریش رو بگذرونه. حالا چرا نه خانواده خودش نه دوست دخترش این اجازه رو نمیدادن؟ میگفتن که رانی وحشیه و ممکنه یهو حمله کنه، ممکنه رفتاری کنه، رفتارهای پرخطر زیاد داره، ممکنه کارهایی بکنه که جون ما رو به خطر بندازه. با وجود اینکه میدونستن رانی از بیمارستان اومده و به کمک نیاز داره، اما حاضر نبودن بهش کمک کنن، اینقدر که این آدم بد رفتار بود. این وسط همسر سابقش کنیاتا خیلی دلش برای رانی میسوزه و بهش اجازه میده که اوکی فقط یه زمان محدودی، یعنی تا موقعی که حالت بهتر شه میتونی بیای توی خونه من بمونی. مادر کنیاتا وقتی این موضوع رو میفهمه خیلی عصبانی میشه، خیلی نگران میشه. کنیاتا رو میکشه کنار، بهش میگه این چه تصمیمی گرفتی؟ تو تازه از شر رانی خلاص شدی، تازه از اون رابطه تاکسیک اومدی بیرون، تازه تونستی یک سر و سامونی به زندگیت بدی و رانی رو، مشکلاتی که باهاش توی اون زندگی داشتی رو پشت سر بذاری. حضانت بچه ها هم من اینو فراموش کردم بگم با کنیاتا بود، نه با رانی. گفتیم 2 بچه داشتن دیگه. مادر کنیاتا خیلی مخالف بود به این دلایل، ولی کنیاتا اینطوری بودش که نه این گناه داره، هیچ کس رو نداره، مشکل داره، تنهاه و نمیخواد که دائم تو خونه من بمونه. یه مدت میمونه، حالش که بهتر شد بعد دیگه میره.
خود کنیاتا هم توی این خط زمانی که ما هستیم همزمان داره کار میکنه، خیلی سخت داره کار میکنه، توی کالج داره درس میخونه، از 2 بچه‌هاش مراقبت میکنه، حسابی سرش شلوغه. از این نظر میگم خیلی سخت کار میکنه که خب به هر حال باید هم بتونه هزینه‌های کالجش رو تامین کنه و هم هزینه‌های زندگی خودش و 2 بچه رو. اصلی ترین دلیلی هم که مادر کنیاتا خیلی مخالف بود با اینکه رانی بیاد و حتی به صورت موقت برای دوران ریکاوریش مثلا پیش اینا زندگی کنه و بعد بره، این بودش که دردسر از سمت رانی خیلی زیاد دیده بود. رانی از این آدمایی بود که تا زمانی که با کنیاتا توی رابطه بود و حتی تا چند وقت بعد از طلاقشون خیلی دردسر و داستان برای کنیاتا درست میکنه. یکی از این دردسرها، یکی از بدتریناشو من بخوام براتون تعریف کنم، یه باری بوده که این 2 نفر هنوز با هم توی رابطه بودن، هنوز از هم جدا نشده بودن و کنیاتا با پلیس تماس میگیره. میگه که رانی میخواسته منو بکشه و یک آچار خیلی بزرگ به سمت من پرت کرده بوده. حالا داستان چیه؟ در واقع این آچار رو برداشته پرت کرده، خورده به پنجره ماشین کنیاتا و شانس آورده که مثلا پنجره اگه پایین بوده مستقیم میخورد تو سر و صورتش. داستان چی بوده؟ دلیل این کار رانی چی بوده؟ به خاطر اینکه اون روز میخواسته ماشین کنیاتا رو برداره، از ماشینش استفاده کنه و کنیاتا بهش اجازه نداده بود. میگفتش که من ماشین خودم نیاز دارم و نمیخوام بدم که تو سوارش شی. و رانی فقط به خاطر همین شنیدن نه، اونم برای وسیله‌ای که متعلق به خودش هم نبود، متعلق به همسرش بود، بسیار عصبانی میشه و اون خشم مهار نشدهش رو با پرت کردن آچار به سمت پنجره ماشین کنیاتا سعی میکنه بروز بده و تلافی کنه. حالا این خط زمانی که ما هستیم، اون تایمی که رانی بهش شلیک شد، رفت زندان، رفت بیمارستان و حالا به بعدش هم اومده و داره موقت تو خونه کنیاتا زندگی میکنه، چه خط زمانی پوینتیه که رانی به شدت اینترست خاصی، یک علاقه بسیار بسیار شدیدی به اسلام پیدا کرده. یادتونه عقب‌تر گفتم ناپدریش نقش مهمی توی زندگیش داشت. این ناپدری انقدر از مسیحیت گفته بود، انقدر از مثلا مسائل مختلف مسیحیت صحبت کرده بود، شستشو مغزی داده بود دیگه. رانی اینطوری شده بودش که وقتی که بزرگتر شده بود، نه من که خیلی مسیحیت رو دوست ندارم دیگه، ولی مذهب داشتن کلا چیز خوبیه، حالا چی؟ اوکی، بذار راجع به اسلام تحقیق کنم. و بعد از تحقیق‌های بیشتر خیلی خوشش اومده بود از دین اسلام، در حدی که توی پیج فیسبوکش مشخص کرده بود، توی یک پستی اعلام کرده بود که من مسلمون شدم. مثلا توی اون قسمت اطلاعات شخصی این موضوع رو نوشته بود که من مسلمون شدم و خیلی همه جا داشت فریاد میزد، جار میزد، یعنی انقدر درگیر دین اسلام شده بود. خب حالا ما برسیم به ساعت 11:43 شب 18 مارچ سال 2018 که یک تماسی با 911 گرفته میشه، همون تماسی که من هم در اینترو بهش اشاره کردم. یک تماس معمولی نیست، مثل خیلی از تماس‌هایی که ما در این چنل با هم بررسی کردیم نیست و میشه گفت یکی از وحشتناکترین و دردناکترین تماس‌هاییه که در طول تاریخ با پلیس آمریکا گرفته شده. بریم یک بخشی از این تماس رو گوش کنیم و باز بیایید پیش من. What's the address of the emergency, ma'am? What's the address of your emergency? Shot, help me, please. What's your address? Please, What's your whoever address, shot me, help me, please. He shot me. Where? Oh, no, what the? Ma'am, hello, ma'am. All right. Ma'am, hello. Hello. Oh, no, this one fucked up not being a good dad, dude. You're not. Right now, come out here and help me kill this bitch. Yeah! برای دوستانی که تصویر رو ندارن یه توضیح کوتاهی بدم.
توی این تماس صدای یه مرد میاد که داره فریاد میزنه خدا بزرگه به زبان عربی. یه خانومی پشت خط با ترس و وحشت میگه رانی متاسفم، رانی من دوستت دارم. صدای جیغ و التماس های یک زن میاد، داره جیغ میزنه، داره التماس میکنه برای نجات جونش، اما متاسفانه تلاشهاش بیفایده بودن. 8 دقیقه بعد از این تماس توی ساعت 11:51 شب یه مردی با پلیس دوباره با 911 تماس میگیره. این تماس رو هم گوش کنید و مجدد بیاید پیش من. What is your emergency? Hey, I just been attacked by some white demons inside, and she tried to kill me. And What's the address? Huh? What's the address of the emergency? Try to attack you? Yes, yes, yes. She did. She tried to kill me. توی تماس دوم هم این مرد حرفای خیلی توهم آمیزی زد. میگه که دیوهای سفید دارن به هم حمله میکنن و من مجبور شدم دست به قتل بزنم. این تماس ها از سمت کیا بود؟ کنیاتا و رانی. توی تماس دوم رانی پشت خط بود و ادعا کرد که کنیاتا قصد جونشو کرده بوده. موقعی که کنیاتا با 911 تماس گرفته بود، همسایه خونه کناری میخواست بیاد وارد خونهشون شه، با کنیاتا کار داشت که یهو صدای جیغ کنیاتا رو میشنوه. همسایه با ترس میاد جلو، میبینه در خونه بازه و وقتی نگاه میندازه به داخل خونه با وحشتناکترین صحنه عمرش روبرو میشه. کنیاتا رو میبینه که روی زمین افتاده، صورتش روی زمینه، دورش پر از خونه و بالای سرش رانی وایساده. رانی همون موقع شروع میکنه فریاد زدن و میگه با فریاد تو متوجه نمیشی و بعد چندین بار پشت سر هم فریاد میزنه خدا بزرگه به زبان عربی. رانی توی تماسش آدرس خونه رو به پلیس داده بود. توی همون تماسی که به پلیس گفته بود کنیاتا به من حمله کرده و من مجبور شدم بکشمش، دیوهای سیاه به من حمله کردن و همچین حرفایی داشت میزد. نیروهای پلیس وقتی رسیدن کنیاتا افتاده بود رو زمین، از حال رفته بود. صحنه جرم رو بررسی میکنن. کنار بدن کنیاتا یه تفنگ که به شدت آسیب دیده بود رو پیدا میکنن. مشخص شد که رانی اول به شونه کنیاتا شلیک کرده و بعد پشت سر هم با بدنه اون تفنگ کنیاتا رو کتک زده. به خاطر همین بدن کنیاتا پر از جراحات و شکستگی بود و اون تفنگ هم وضعیتش خیلی وضعیت خرابی داشت و خیلی آسیب دیده بود. یعنی ببینید چقدر با یک تفنگی که جنسش جنس خیلی سختیه بدجور کنیاتا رو کتک زده که تفنگ هم داغون شده. جمجمه کنیاتا، استخون فکش و استخونهای صورتش کامل شکسته بودن. چند تا از دندوناش هم ریخته بودن. گفتیم کنیاتا از حال رفته بود، هنوز نفس میکشید ولی خب بیهوش بود. به سرعت به بیمارستان منتقلش میکنن، اما به خاطر این ضربه های خیلی شدیدی که بهش خورده بود دچار خونریزی مغزی شده بود و در نهایت جونش رو از دست میده. حالا الان دیگه این پرونده رسما یک پرونده قتل شده و نه اقدام به قتل. تعداد آفیسرهایی که همینطوری دارن به صحنه جرم میان داره بیشتر و بیشتر میشه. این چیزهایی که براتون تعریف کردم در عرض چند دقیقه اتفاق افتاد از موقعی که اولین ورود پلیس به صحنه. بعد از چند دقیقه آفیسرها متوجه شدن که انگار یه بوی دودی داره توی خونه میاد و حالتیه که خونه انگار داره آتیش میگیره و حس میکنن منبع آتیش از سمت گاراژه. میرن گاراژ رو چک کنن. به محض اینکه در گاراژ رو میدن بالا رانی رو میبینن. رانی وایساده بود، دستاش پر از خون بود، لباسش پر از لکه های خون بود و همینطوری چشم پوشه شده بود با پلیسا. از اون طرفم به جز گاراژ قسمت های دیگه خونه هم در حال آتیش گرفتن بود. سریع به رانی دستور میدن که خودشو تسلیم کنه، روی زمین دراز بکشه، ولی خب رانی اصلاً گوش نمیکرد، اصلاً با پلیس همکاری نمیکرد. مجبور شدن که از تیزر استفاده کنن یا همون فکر کنم شوک الکتریکی میشه و بالاخره رانی آروم میشه، میتونن دستگیرش کنن، مهارش کنن به قولی و سوار ماشینش کنن.
موقعی که داشتن دستگیرش میکردن، میخواستن سوار ماشین بکننش، مدام به زبان عربی با فریاد میگفت خدا بزرگه، میگه که کنیات‌ها شیطانه، بچه هاشون هم بچه های شیطانن، من چون با شیطان وارد رابطه شدم، بچه هامونم الان بچه شیطانن. یعنی همش این حرف رو پشت سر هم میزد. یه حالتی که انگار هرچی بهش میگفتن که سکوت کن، هرچی بگی بر علیه خودت استفاده میشه و اون حقوق میراندار براش میخوندن اصلا نمیشنیدین. آدم براش مهم نبود و حرف خودش بود. نیروهای آتش نشان سری وارد خونه میشن و اولین وظیفه‌شون این بود که چک کنن ببینن کسی توی خونه هست یا نه، چون خونه همینطور هی داشت بیشتر و بیشتر آتیش میگرفت. داخل خونه یه پسر بچه‌ای رو پیدا میکنن که سر تا پاش پر از خون بود. این پسر کی بود؟ رانی کوچولو. رانی کوچولو 30% بدنش جای سوختگی بود، همه جاش خونی بود و به شدت زخمی شده بود. یه زخم خیلی عمیق روی شکمش داشت. این زخم انقدر عمیق بود که رودش معلوم شده بود، اما به طرز خیلی عجیبی رانی کوچولو هنوز زنده بود و نفس میکشید. به سرعت منتقلش میکنن به بیمارستان، اما قبل از اینکه به بیمارستان منتقل شه به آفیسرها یک حرفی میزنه. میگه که پدرم به مادرم شلیک کرد. بالاخره با سختی و مشکل فایرفایترها آتیشو خاموش میکنن و حالا وضعیت آشفته خونه جلوی چشمشونه. خونه کاملا به هم ریخته، داغون شده. توی اتاق کنیاتا جسد دختر 9 سالشون رو پیدا میکنن. همون دختری که گفتیم یک مقدار مشکلات داشت، اسمش رانیویا بود. جسدش کامل سوخته بود، پر از جای ضربه های عمیق به وسیله تبر بود، مخصوصا روی سر، گردن و بالاتنش بیشترین ضربه ها به این قسمت ها زده شده بود. پاهاش و جمجمش هم شکسته بودن. این ضربه ها از سمت کی وارد شده بود؟ رانی. پدرش قرار بود بهش عشق بده، ازش مواظبت کنه، ولی به جاش این دختر رو با یک تبر به وحشیانه ترین شکل ممکن کشته بود. همسایه ها، افرادی که توی اون نیبرهود زندگی می کردن، آدم های دیگه، مردمی که این اخبار رو شنیدن خیلی شاک شده بودن از این قتل فجیع، از میزان خشونت بالای این پرونده، از اینکه یک پدر چطور میتونه با بچه خودش همچین کاری بکنه و واقعا قلبشون به درد اومده بود. رانی به آتش سوزی، 2 مورد قتل درجه 1 و 1 مورد اقدام به قتل درجه 1 متهم شد. توی می 2018 اعلام کردن که رانی احتمال خیلی زیاد حکم اعدام میگیره به خاطر این قتل هایی که انجام داده، ولی خوردن به پروسه پندمیک و کلن اون ویروسی که اومد و همچین مشکلاتی که کلن دنیا رو فرا گرفت و پروسه انتخاب هیئت منصفه، دادگاه‌های رانی، همه با تأخیر بسیار طولانی آغاز شد، یعنی توی سال 2021. حالا ما از اینجا به بعد رفتارهای عجیب و دوگانه‌ای از رانی رو می‌خوایم ببینیم. توی 8 جون 2021 یک استیتمنتی می‌نویسه. توی این استیتمنت میگه که حکم اعدام رو قبول می‌کنم. کسی که دست به چنین جنایت‌هایی زده حقشه که بمیره و چه چیزی براش بهتر از اعدام. خب اینو اینجا داشته باشید. توی دادگاه‌ها میگه که من وکیل نمیخوام، خودم میخوام وکیل خودم باشم، خودم میخوام از خودم دفاع کنم، که همین تصمیمش هم خیلی عجیب بود، هم باعث میشه که یه بخش‌هایی از دادگاه رو واقعا تبدیل به سیرک کنه. برای اینکه بتونه خودش وکالت خودش رو به عهده بگیره، اول باید یه سری ارزیابی‌های روانی براش انجام میشد، از سمت پلیس انجام شد، در کمال ناباوری موفقیت آمیز این تست ها رو برد جلو، یعنی نشون میداد که از نظر روانی مشکلی نداره و خب حالا خودش میتونه از خودش دفاع کنه و دادگاه‌های معمولی براش برگزار کنن. دادگاهاشو یه پیش زمینه‌ای بهتون بدم، واقعا پر از دراما بود و اکت های رانی بسیار توی دادگاهاش عجیب بود. دادگاهاش تبدیل شدن به دادگاه های جنجالی توی سال 2021. رانی که
قبلتر قبول کرده بود بله من حکم اعدام رو میپذیرم، کسی که چنین جرم‌هایی کرده حقشه که بمیره، حالا که دادگاهش آغاز شده به عنوان اولین حرفش به قاضی میگه من مدارکی دارم که ثابت میکنه نیروهای پلیس بسیار همشون فاسدن. خب این حرفش که رسما چرت بود. بعدش ادعا میکنه میگه مدارک صحنه جرم دستکاری شدن، پلیس ها مدارک رو دستکاری کردن و من درست قتل کردم اما به خاطر دفاع از خودم بود، به خاطر دفاع از بچه هام بود. من مجبور شدم در دفاع از خودم همسر سابقم رو به قتل برسونم. میگه که من دخترمون رو نکشتم، همسر سابقم اون رو کشت و اونقدر وحشیانه اون رو به قتل رسون. حالا این در حالیه که ببینید شما وقتی با چنین میزان بالای خشونتی یک نفر رو به قتل برسونید، جسد اون دختر بچه ها رو من براتون تعریف کردم وضعیتش چطوری بود دیگه، خودتون هم بدنتون آسیب میبینه و روی مثلا دست و اینا زخم‌های ناشی از این حمله ها وجود داره و تنها چیزی که روی بدن کنیاتا قابل مشاهده بود آسیب هایی بود که رانی بهش وارد کرده بود. توی دادگاه ها رانی خیلی شلوغ کاری میکرد، مدام حرف هایی میزد که هیچ ربطی به قتل و پرونده‌ای که به خاطرش توی دادگاه هستن نداشت. خیلی سعی میکرد خودش رو قربانی جلوه بده، مدام از خودش تعریف و تمجید میکرد. مثلا یه جا گفتش که وقتی دخترشون به دنیا اومد و فهمیدن که فلج مغزیه، من کسی بودم که امید رو توی دل تمام اطرافیانم نگه داشتم. من کسی بودم که به کنیاتا گفتم نگران نباش و ما از پس این موضوع برمیاییم. کنیاتا خیلی ناراحت بود، کنیاتا اصلا این بچه رو دوست نداشت. حالا این بر خلاف واقعیت. ببینید تمام اطرافیان کنیاتا میگن که کنیاتا بسیار مادر خوشرفتاری بود، بسیار بچه‌هاشو دوست داشت و خب اصلا حضانت بچه‌ها رو هم داده بودن بهش. وقت بچه‌ها خیلی داشتن زندگی نرمالی رو با کنیاتا جلو میبردن. ولی من صرفا دارم حرفای رانی توی دادگاه براتون تعریف میکنم. میگه من تمام مدت به دخترمون محبت میکردم و به مبارزه کردن برای این زندگی داشتم ادامه میدادم. توی دادگاه تفنگی که از صحنه جرم پیدا شده بود رو میارن، همون تفنگی که رانی باهاش به کنیاتا ضربه زده بود. خب یکی از مدارک اصلی این پرونده بود دیگه. رانی درخواست میکنه که تفنگو من بگیرم دستم، میخوام یه سری چیزا بهتون نشون بدم، ولی خب بهش اجازه نمیدن. یکی از همسایه هاشون رو به عنوان شاهد توی دادگاه صدا میکنه. این همسایه شاهد قتل بود، خب به ضررش تموم میشه. مدام توی دادگاه میگفت که من یک بار دیگه هم با 911 تماس گرفتم، به 911 توی تماس گفته بودم که آره من همسرم بهم حمله کرده کمکم کنید، اما پلیس نمیخواد این تماس رو پابلیک کنه. خب این حرفش هم یک ادعای واقعا خیلی کاذبیه به خاطر اینکه همچین تماسی با 911 واقعا وجود نداشت. خیلی توی دادگاه اون روی واقعیشو داشت نشون میداد، اون خشم مهار نشدهش رو داشت به همه نشون میداد و همه متوجه شده بودن بدون اینکه اصلا خودش بخواد توی کلامش به این موضوع اشاره کنه که چقدر رانی آدم اگریسیو و خشنیه. بریم یک بخشی از صحبت‌هاش رو توی دادگاه براتون بذارم، اکت‌هاش رو ببینید، صحبت‌هاش رو ببینید و باز دوباره پیش من برگردید. He showed you a fraudulent recording where they allege that I beat Kenyatta Barron to death. He talked about Mr. Khalil Brown, my neighbor who stayed across the street. But if Mr. Khalil Brown was a help to them proving me guilty beyond a reasonable doubt, they would have called Mr. Khalil Brown. But I called Mr. Khalil Brown to be a witness for me. And I didn't ask him to lie about one thing that he saw that night. I asked him to tell the jury exactly what he saw that night. And you have to ask yourself why that is. Because he's playing a fraudulent damn recording of me beating Kenyatta
y'all are bearing 15 damn times when that did not happen. And like I told you earlier, you will know the truth, whether in this trial or the next one. Better believe it. Because if you think I'm here to play around with y'all, God damn it, I'm not. All right, Mr. O'Neill, please stop using swearing language. It's not appropriate in a closing argument. شاهدهای خیلی زیادی توی این دادگاه اومدن. من حالا دونه دونه همه رو براتون تعریف نمی کنم به خاطر اینکه احساس میکنم خلاصش رو بگم بهتره. یکی از این شاهدهای اصلی که توی دادگاه اومد اولین آتش نشانی بودش که پاشو گذاشته بود به کرایم سین، رفته بودش که آتیش رو خاموش کنه. میاد صحبت میکنه، میگه که آتیش خیلی زیاد بود، سخت بود خاموش کردنش، ما بالاخره به سختی آتیش رو خاموش کردیم. از اونجایی که احتمال میدادیم شخص یا اشخاص دیگه داخل این خونه ممکنه زندگی کنن، حالا دنبال این بودیم که آدمهایی رو پیدا کنیم، حالا هر چه زنده و چه جسد. و در حالی که دنبال گشتن اجساد توی بخش‌های مختلف خونه بودیم، چندین و چند بار لیز خوردیم. چرا؟ اینقدر که کف خونه پر از خون بود، اینقدر شدت حمله های رانی بدجور بود، زیاد بود و باعث خونریزی همسر و دخترش و همینطور آسیب هایی که به رانی کوچولو زده بود که حالا جلوتر بهش اشاره میکنیم. همه اینا اینقدر خونریزی کرده بودن که آتش‌نشان ها وقتی داشتن رو زمین راه میرفتن تا ببینن جسدی پیدا میکنن، آدم زنده‌ای پیدا میکنن، لیز میخوردن. میگه من کسی بودم که جسد رانی ویا رو پیدا کردم، دیدم جسد یک کودکی، یک جسد کوچیکیه که به شدت سوخته و انقدر به صورتش ضربه های زیادی وارد شده بود، انقدر آسیب دیده بود که اصلا قابل شناسایی نبود. یعنی من نمیدونستم مثلا دختر پسر کیه، فقط به خاطر جثه کوچیکش میدونستم که یک کودکیه. و انقدر حال من اونجا بد شد که همون موقع یکی دیگه از همکارامو بغل کردم و تو بغلش شروع کردم به گریه کردن. گفتم که از رانی کوچولو هم صحبت میکنیم دیگه. بریم سراغ این بخش پرونده. رانی توی دادگاه از پسرش رانی کوچولو به عنوان شاهد شروع کرد بازجویی کردن، صحبت کردن باهاش. رانی کوچولو توی دادگاه حاضر میشه. معمولاً توی کیس های قتل و جنایت نمیذارن کودکان وارد دادگاه شن، اما توی برخی از کیس های نادر که اون کودک جزو شاهدهای اصلیه، اگر خود کودک موافق باشه حضور پیدا میکنه. و خب رانی کوچولو هم کیسش متاسفانه یه همچین شرایطی رو داشت. با شجاعت وارد دادگاه میشه، شروع میکنه صحبت کردن. تمام اتفاقاتی که اون شب بین پدر و مادرش افتاده بود رو توی دادگاه تعریف میکنه. میگه که مامان و بابا داشتن در مورد دین با هم بحث میکردن، بحثشون طولانی شد و بعد بحثشون شدت گرفت. اون هم از سمت بابا خیلی عصبانی شده بود. حالا من از اینجا به بعد دارم بر اساس صحبت‌های رانی کوچولو براتون تعریف میکنم. با هم داشتن راجع به دین اسلام صحبت میکردن، مثل اینکه رانی گیر داده بوده به کنیاتا که تو باید مسلمون شی، تو باید گرایش پیدا کنی به اسلام. از کنیاتا میخواست که دینت رو باید تغییر بدی، ولی خب کنیاتا قبول نمیکرد و میگفت که من نمیخوام مسلمون شم، من با دین خودم خوشحالم. در انتهای این بحثی که رانی با کنیاتا راجع به دین داشت، میره یه تفنگ میاره و شروع میکنه کنیاتا رو با تفنگ تهدید کردن. کنیاتا توی این بخش خیلی میترسه، خیلی پنیک میکنه و به سرعت میره توی کمد دیواری اتاق دخترشون قایم میشه. رانی در حالی که تفنگ دستش بود میره سمت رانی کوچولو پسرشون، بهش میگه باید دور تا دور خونه بدوی، بچرخی و بلند فریاد بزنی خدا بزرگه به زبان عربی. رانی کوچولو از ترسش این کارو میکنه، با ترس و وحشت دور تا دور خونه میدوید و این کلمه رو میگفت، بلند به زبان عربی فریاد میزد خدا بزرگه. یه مقدارم بغض کرده بود، ترسیده بود. بعد دوباره میره سراغ رانی کوچولو، بهش میگه که باید بری مادرتو بکشی. تفنگ رو میذاره تو دست این پسر بچه، بهش میگه که باید تفنگو اینجوری مثلا نشونه بگیری به سمت مادرت. رانی کوچولو نمیخواست این کارو بکنه، ترسیده بود، گریه میکرد، به پدرش میگفت که من نمیخوام این کار رو انجام بدم. در حالی که تفنگ تو دستای رانی کوچولو بود و توسط خود رانی داشت این تفنگ هدایت میشد، میره توی اتاق،
به سمت کنیاتا تفنگ رو میگیره و شلیک میشه. حالا اینجا توی صحبت‌های رانی کوچولو مشخص نشد که آیا همونطوری که تو دستای کوچیک این بچه بوده و توسط پدرش زور شده بوده شلیک اتفاق میفته، یا اینکه نه رانی کوچولو شلیک میکنه ها، این تیر نمیخوره، مثلا میخوره به در و دیواری جایی، چون خب سوختگی تو خونه وجود داشت و نمیشد فهمید توی بعضی از اشیا جای گلوله مشخص نبود. اون تفنگ میخوره مثلا به دری دیواری کمدی جایی و بعد از اون شلیک که ناموفق بوده رانی خودش تفنگ رو میگیره از دست پسرش تو دست خودش و بعد شلیک میکنه به کنیاتا. این مشخص نبود توی دادگاه. ولی خب هر کدوم از این دو حالت باشه، چه تو پسرت رو زور کرده باشی، تفنگ رو تو دستاش گذاشته باشی و با دست خودت فشار آورده باشی به ماشه، چه خودت شلیک کرده باشی، هر دوتاش بالاخره تو کردی. بعد از اون شلیک کنیاتا میتونه به سختی از خونه فرار کنه، اما رانی پشت سرش میدوه و قبل از اینکه کنیاتا کامل بتونه از در ورودی خونه بزنه بیرون بهش شلیک میکنه. بعد از اون شلیک با بدنه تفنگ به کنیاتا حمله میکنه و چندین و چند بار کتکش میزنه. کنیاتا از حال میفته روی زمین. رانی فکر میکنه که کنیاتا دیگه کامل مرده. این در حالیه که کنیاتا هنوز تو این پوینت زنده بود، اما خب از حال رفته بود. میره از توی گاراژ یه تبر برمیداره، میره توی اتاق دخترشون و دخترشون رو با خودش رو زمین میکشه و میاره توی اتاق کنیاتا. رانی به طرز وحشیانه‌ای بی‌وقفه با یک نفرت خیلی شدیدی با تبر به دخترش حمله میکنه، ضربه میزنه درست جلوی چشمای رانی کوچولو. خیلی این بخش از پرونده برای من دردناک بود. بعدش میره یه دستمال برمیداره، آتیشش میزنه و تلاش میکنه که جسد دخترشون رو بسوزونه. بعدش میره سراغ رانی کوچولو. رانی کوچولو رو روی زمین میخوابونه، دست و پاهاشو ثابت نگه میداره. رانی خیلی تقلا میکرد که فرار کنه، رانی کوچولو خیلی تقلا میکرد که فرار کنه، نمیتونست. خب به هر حال زور پدرش رانی بیشتر بود دیگه. سعی میکنه که ثابت نگهش داره و با همون دستمالی که آتیش روشن کرده بود تا جسد دخترش رو آتیش بزنه، بدن رانی کوچولو رو هم بسوزونه و این کارو میکنه. اگر خاطرتون باشه موقعی که پلیس و آتش نشانها وارد صحنه جرم شدن بهتون گفتم که رانی کوچولو رو در حالی پیدا میکنن که میزان سوختگی زیادی روی بدنش بود و چقدر وحشتناکه که شما همچین مموری توی ذهنت بمونه که پدرت توی دوران کودکی تلاش داشته که بدنت رو زنده زنده بسوزونه. همون موقع توی همون درگیریا بوده که رانی تلاش داشت بدن این بچه رو کامل بسوزونه. این بچه میتونه فرار کنه، میره توی آشپزخونه، اما خب رانی فست‌تر بود دیگه. وارد آشپزخونه میشه، یه چاقو از توی آشپزخونه بر میداره و محکم ضربه میزنه به شکم پسرش و این همون صحنه‌ای بود که من بهتون گفتم یک بریدگی خیلی عمیقی روی شکم رانی کوچولو وجود داشت، در حدی که رودش معلوم بود. بعد از این ضربه‌ای که به شکم رانی کوچولو میزنه، رانی از حال میره. چند دقیقه بعد به هوش میاد که میبینه خونه توی آتیشه و بعدش که شانس میاره و آتش نشانها پیداش میکنن. رانی کوچولو توی دادگاه تمام این اتفاقات و جزئیات رو با شجاعت واقعا خیلی زیادی تعریف میکنه و وقتی که حرفاش تموم میشه رانی میره سراغش و بهش میگه که مطمئنی حرفا رو درست زدی؟ به حرفات اطمینان داری؟ یه بار دیگه فکر کن به چیزایی که گفتی. وقتی که رانی همچین چیزی رو از رانی کوچولو میپرسه، میدونید با یه لحن تهدیدی، با یه لحنی که واقعا برای یک پسر بچه، یک پسر کوچیک واقعا ترسناکه، یه ذره میترسه و شهادتش رو تغییر میده و میگه که نه، من ندیدم که پدرم مادر و خواهرم رو به قتل رسونده باشه. و ما باید اینو در نظر بگیریم زمانی که دادگاه ها داشت برگزار میشد، رانی کوچولو یک کودک 11 ساله است، تحت فشارهای بسیار زیادی بوده، تحت استرس خیلی شدیدی بوده، تروماتایز شده. طبیعیه که از شدت ترس، از شدت احساسات حرفش رو عوض کنه.
چه کسی جلوش وایساده؟ پدری که تلاش داشت زنده زنده بدنش رو بسوزونه، پدری که جلوی چشماش مادرش رو به قتل رسونده، پدری که جلوی چشماش با یک تبر به طرز وحشیانه‌ای over and over and over ضربه زده به خواهرش. و کاملا طبیعیه که این پسر بچه 11 ساله توی دادگاه از پدرش بترسه و شهادتش رو تغییر بده. یه موضوع مهم دیگه ای هم که باز مطرحه توی تغییر شهادت رانی کوچولو اینه که از همون شب قتل به اینور رانی کوچولو پدرش رو ندیده بود و ببینید یعنی چند سال پسرش رو رانی ندیده بود. رانی کوچولو الان خیلی احساساتی شده بود. درسته که از پدرش خیلی میترسه، درسته که پدرش جلوی چشماش 2 نفر از اعضای خانواده‌اش رو به قتل رسوندن و به خود رانی کوچولو هم آسیب زده، اونم آسیب به اون شدیدی. اما باز ما داریم راجع به یک پسر بچه صحبت میکنیم که نمیتونه مثل افراد بالغ منطقی به مسائل نگاه کنه. به طور مثال ما به عنوان یک شخص بالغ، مادر، پدر، شخص عزیزمون هر چقدر هم عزیز باشن تو زندگی ما، وقتی که یک آسیب به این جدی به ما بزنن و اقدام به قتل بکنن برای ما این آدم ها رو کمترین کاری که میکنیم از زندگیمون حذف میکنیم دیگه، اگر عقل طرف سالم باشه. ولی خب ما بالغیم دیگه و رانی کوچولو که بالغ نیست، یک کودکه و با این دید احتمالاً داشت نگاه میکرد که درسته پدر من خیلی آدم خطرناکیه، درسته که اعضای خانواده منو کشته، درسته که به من آسیب زده، اما بذار من حالا دروغ بگم که نه بابام نبوده، یعنی شهادتمو عوض کنم دیگه، راستشو نگم، شاید این دادگاه ها تموم شه و باز من این فرصت رو داشته باشم که پیش بابام زندگی کنم. با وجود اینکه شهادتش رو عوض میکنه، یه جا وقتی که رانی ازش میپرسه که تو اون شب مادرت بهت آسیب زده بود، میگه که نه، تو به من آسیب زدی، تو به من با چاقو ضربه زدی. یعنی این حرف رو دیگه میگه ببین قبول کردم شهادتمو تغییر بدم دیگه، تو هم انقدر رو تو زیاد نکن. و زیر بار این حرف نمیره که نه مامان مثلا با چاقو به من ضربه زد، میگه تو به من آسیب زدی. رانی قبول نمیکنه، توی دادگاه میگه ادعاهای پسرم درست نیستن، پلیسا این حرفا رو تو دهنش گذاشتن، پلیسا مجبورش کردن که بر علیه من که پدرش هم حرف بزنه. اما در نهایت در انتهای دادگاه ها رانی اعتراف کرد که آره من کنیات‌ها رو به قتل رسوندم، ولی به خاطر دفاع از خودم بوده. ما رسیدیم به 21 جون سال 2021. رانی در 2 مورد قتل درجه 1، یه اقدام به قتل درجه 1، کودک آزاری و آتش سوزی گناهکار شناخته شده. قاضی به رانی هشدار داده بود که تو داری از خودت توی کیسی دفاع میکنی که میتونی باعث مرگ خودت بشی و حکم اعدام رو بگیری. یعنی پیشنهادش این بودش که بذار یه وکیل این کار رو انجام بده و رانی مشکلی با این موضوع نداشت. گفته بودش که من خودم میخوام وکیل خودم باشم، با علم بر این موضوع وکیل نمیخوام و اگر هم حتی در انتهای دادگاه حکم اعدام بگیرم این حکم رو قبول میکنم و خیلی هم اتفاقا باعث افتخارمه که مثل یکی از رپرهای معروف آمریکایی میمیرم. چرت و پرت کلا زیاد میگم، مخش ذره تاب داشت. توی دادگاهاش حاضر نشد که خودش شهادت بده، میدونست اگه این کار رو بکنه میتونن ازش سوالهای بیشتری بپرسن و خب کار دست خودش میده، سوتی میده، ادعاهای چرت و پرت و پوچی که میکرد مشخص میشه. 23 جون اعلام حکم دادگاه بودش، روزی بود که دادگاه حکمش رو اعلام میکرد. قاضی به رانی گفت که ببین من فکر میکنم تو بعدها شاید بتونی حالا برای وکالت تلاش کنی و مثلا بری جلو و وکیل خوبی بشی، ولی بهترین بودش که موقع محاکمه میذاشتی یه وکیل حرفه‌ای ازت دفاع کنه و خودت این کار رو به عهده نمیگرفتی. میگم خیلی سیرک رو انداخته بود با این کار که خودش میخواست از خودش دفاع کنه. اما خب در کمال تعجب رانی چند بار این درخواست قاضی رو در طول دادگاه رد کرده بود. ببینید چند بار قاضی هی بهش گفت ببین تو خوبه، اوکی باشه، اوورین، برو کنار، بذار یه وکیل حرفه‌ای بیاد ازت دفاع کنه. و رانی اینطوری بود که نه میخوام خودم دفاع کنم. هیئت منصفه برای قاضی نوشت که ما معتقدیم رانی جنایات قابل توجهی رو مرتکب شده و تنها حکمی که میتونه براش عادلانه باشه حکم اعدامه. اعدام حکم مناسبی توی این کیسه. رانی حکم اعدام میگیره، اما یک توضیحی در رابطه با
ایالت فلوریدا بهتون بدم. توی ایالت فلوریدا علاوه بر هیئت منصفه، زمانی که حکم اعدام داده میشه، این استثناء فقط در رابطه با حکم اعدامه، علاوه بر هیئت منصفه، قاضی هم باید با حکم اعدام هم رأی باشه. اگر که قاضی مخالفت بکنه به حکم اعدام، حکم تغییر میکنه و حکم تبدیل میشه به حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط. بالاخره اینجا که رانی حکم اعدام میگیره و حالا الان دیگه منتظر حکم قاضی بودن، رانی به گوزگوز میفته و قبول میکنه که یک تیمی از وکلای حرفه‌ای بیان و پروندهش رو دستش بگیرن. وکیل ها میان خیلی تلاش میکنن که بتونن نظر قاضی رو عوض کنن، مدارکی رو ارائه میدن از دوران کودکی رانی که تحت یه سری خشونت ها قرار گرفته بوده، خیلی شستشو مغزی میشده. روان پزشک ها میان یه سریاشون دوباره توی دادگاه شهادت میدن که رانی اختلال PTSD و دیلوژنال داشته، یعنی چی میگن، اضطراب پس از سانحه، پس از حادثه و متوهمه. این آدم متوهمه همچین چیزی. مادر رانی توی دادگاه حاضر میشه، راجع به رانی صحبت میکنه، میگه اون حادثه‌ای که براش اتفاق افتاد، بهش حمله کردن، بهش تیراندازی کردن، همون تیراندازی که ما اوایل پرونده ازش صحبت کردیم. میگه بعد از اون رانی خیلی تغییر کرد. میگه دقیقاً اگه خاطرتونم باشه، خط زمانی که من بهتون گفتم چند ماه قبل از قتل اون حادثه برای خود رانی اتفاق افتاده بود دیگه. مادرش میگه که بعد از اون اتفاق، بعد از اون حادثه، درست رانی زنده بیرون اومد اما رانی همیشگی نبود، دچار PTSD شده بود و واسه همین دست به خشونت و قتل زده. ولی من خودم خریدار این حرفهای مادر رانی و حالا تیم وکلاش نیستم، چون به قبلش هم رانی با همسرش مشکل داشت. بابا دارم براتون تعریف کردم، گفتم که زنش ماشینش رو نمیداده بهش، ماشین خودش رو دوست نداشته بده به پارتنرش و رانی انقدر عصبانی شده بودی که آچار رو پرت کرده بوده، شیشه ماشین زنش رو شکونده بوده. کجای دنیا این چیز عادیه؟ واقعا نیست. نکست لول این. تو کلا مشکل خشم داشتی، حالا اون تصادفاً هم برات اتفاق افتاده شده قوزه بالا قوز، ولی تو از قبل هم مشکل داشتی. حالا این نظر منه. anyway، حکم نهایی رانی حبس ابد بدون درخواست آزادی مشروط بود. یعنی قاضی قبول میکنه که نه، این آدم نمیخواد حکم اعدام بگیره و حکمش تبدیل میشه به حبس ابد. رانی میگه که از کارهایی که کردم پشیمون نیستم، احساس تأسف نمیکنم، اما برای خانواده کنیاتا که دختر و نوشون رو از دست دادن متاسفم. خیلی صحبت‌هاش واقعا در کمال وقاحته. یعنی شما باعث مرگ 2 نفر شدی و داری به خانواده‌اش میگی متاسف نیستم، پشیمون نیستم بابت کاری که کردم، ولی حالا اینکه شما یهو دیگه دختر و نوه ندارید، خیلی متاسفم برای این موضوع. قاضی این پرونده میگه تو 19 سال سابقه کاریم این کیس خشن‌ترین کیسی بوده که من باهاش روبرو شدم و متاسفانه کنیاتا تاوان خوشقلب بودنش رو پس داد. یادتونه گفتیم نه دوست دخترش، نه حتی خانواده خودش قبولش نمی‌کردن رانی رو که از بیمارستان بیاد پیششون زندگی کنه و کنیاتا قبول کرد که اوکی، دلم براش میسوزه، گناه داره، مثلا بیاد پیش من. از روی دلسوزی، از روی محبت به رانی اجازه داد که بیاد تو خونش بمونه و در نهایت رانی جوابش چی بود؟ دختر بیمارشون رو با بیرحمی به قتل رسوند و همینطور خود کنیاتا رو هم به طرز خیلی وحشیانه‌ای کشت. درسته که پرونده تا اینجا خیلی خشن بود، خیلی ناراحت کننده بود، جزو پرونده هایی بود که واقعا از اوناست که همیشه تو ذهن من میمونه. اما بذارید یه چیزی هم بهتون بگم در رابطه با همین پرونده، شاید خوشحال شید، احساس بکنم یک مقدار حال و هواتون عوض میشه. یکی از کارگاه‌هایی که روی این پرونده کار میکرد اسمش مایک بلر بود. اتفاقاً جزو کارگاه‌های اصلی بود که به کرایم سین اعزام شد. موقعی که رانی کوچولو توی بیمارستان بستری شده بود ملاقاتش رفت، چندین و چند بار به ملاقاتش رفت. حالا همیشه فقط نمیرفت که مثلا استیتمنت از رانی کوچولو بگیره، حتی خارج از وقت‌های اداری میرفت به رانی کوچولو سر میزد، براش هدیه میبرد. خب دیده بودیم پسر بچه در عرض چشم به هم زدن مادر و خواهرش رو از دست داده و پدرش هم دیگه قراره بیفته تو بهترین حالت قراره تا ابد توی زندان باشه.
رانی کوچولو اون موقع یه درخواست از مایک کرده بود، همون شبی که شب اولی که دیگه از عمل اومده بود بیرون و اینا، و به مایک گفته بودش که میشه تنهام نذاری، امشب توی اتاقم باشی، با هم مثلا یه فیلم ببینیم. مایک خیلی دلش سوخته بود، میگه من بغض کردم، خیلی خیلی اصلا صحنه واقعا ناراحت کننده ای بود و بهش گفتم حتما با کمال میل با همسرم تماس گرفتم، همسرم هم اومد پیشم و نشستیم ستایی با هم تا صبح فیلم دیدیم. توی اون تایمی که منتظر بودن تا دادگاه‌های رانی بالاخره شروع شه، رانی کوچولو با چند تا از فامیلی ممبراش زیر نظر دادگاه زندگی میکرد، اما تمام مدت خانواده کاراگاه مایک بلر و هم خودش هم خانواده‌اش با رانی کوچولو در ارتباط بودن و در نهایت وقتی دادگاه ها تموم میشه از رانی کوچولو میخوان که عضوی از خانواده‌مون شو و رانی کوچولو رو به فرزندخواندگی قبول میکنن. خب این برای من خیلی خوشحال کننده بود. درسته که زندگی این بچه واقعا به هم ریخته، درسته که مشکلات و خاطراتی که باهاش در آینده قطعا سر و کله میزنه، صحنه هایی که شاهدش بوده صحنه های واقعا وحشتناکی بوده و نمیتونه این چیزها رو به راحتی بذاره کنار، شاید هرگز نتونه به یک زندگی نرمال برگرده، اما اینکه یک آدم انقدر مطمئن با یک خانواده خوب با یه دل به این بزرگی این بچه رو به سرپرستی قبول کردن و حالا اینطوری نبوده که باز بره توی سری خانواده های بیفته. میدونید بالاخره مایک بلر شرایط رانی کوچولو رو میدونه. یاد اون قسمت دکستر افتادم که کاراگاه میاد و خود دکستر رو پیدا میکنه، دقیقا یه همچین صحنه‌ای برای من تداعی شد. این بخش پرونده برای من خیلی جالب بود و لازم دونستم که برای شماها هم بگم. سوال اصلی که توی این پرونده مطرحه اینه که رانی چرا این کارو کرد؟ واقعا اینقدر باید گرایش به اسلام مهم باشه؟ حالا اسلام یا هر دینی، حالا چون توی این پرونده اسلام بحث رانی به دین اسلام رو آورده بود من میگم اسلام، اینقدر باید مهم باشه که تو باید خانواده‌تو بکشی به خاطرش؟ یا اینکه مثلا حق با مادر رانی بود، بعد از اون حادثه‌ای که براش اتفاق افتاد دچار اختلال PTSD شده بود و قبلش اینطوری نبود. من که خودم خیلی با این موضوع موافق نیستم، ولی خب خیلی دوست دارم نظر شماها رو در رابطه با این پرونده بدونم، به خاطر اینکه رانی در انتها توی دادگاه قبول نکرد که آره مثلا من همسرم و بچم رو کشتم به خاطر اینکه گرایش پیدا نکرده بودن به اسلام و این شهادت‌های خود رانی کوچولو بودش. میگفت من زنم رو کشتم، بچم هم کشتم به خاطر سلف دیفنس، به خاطر دفاع از خود. حتما برای من کامنت بذارید و قبل از اینکه پرونده رو به پایان برسونیم یه چند دقیقه چند ثانیه راجع به قربانی‌های امروز صحبت کنیم. کمترین کاریه که میشه انجام بدیم، یادشون رو زنده نگه داریم و بعد با هم خداحافظی کنیم. اون شب صدای جیغ‌های کنیاتا و بچه‌هاش سکوت خونه رو شکوند. یه فاجعه که هیچ وقت نباید اتفاق میافتاد. بچه‌هایی که میتونستن آینده‌ای روشن داشته باشن کنار مادری که همه چیزش رو برای خوشبختی بچه‌هاش کنار گذاشته بود و تمام تلاش و هدفش این بود که بچه‌هاش آینده بهتری داشته باشن. قربانی خشونتی بیرحمانه شدن. یادشون همیشه زنده میمونه، نه فقط به عنوان قربانی بلکه به عنوان آدم‌هایی که میتونستن دنیا رو تبدیل کنن به جایی بهتر، اما هرگز فرصتش رو پیدا نکردن. مرسی که تا اینجا با من همراه بودید. قبل از اینکه پرونده رو تموم کنیم یه نکته‌ای رو بگم. من نکاتی که تو پرونده ها پیش میاد و دیگه جدیداً میذارم آخرای پرونده میگم. حالا اونی که دیگه دوست نداره، حوصله‌اش نمیکشه، نمیخواد گوش کنه که خداحافظ شما، مرسی تا همینجا همراه هم بودین. اونی هم که دوست داره خب گوش میکنه و اینجوری لابلای پرونده پیش نمیاد و فکر میکنم براتون بهتر باشه طبق نظرات خودتون. قطعاً میخواید بیاد برای من خیلی کامنت بذارید که چرا در طی پرونده نگفتی که مثلا رانی میگه که الله اکبر و گفتی که به زبان عربی میگه خدا بزرگه. من فکر میکنم اینو میخواید بپرسید. دیگه شناختم، کامنتاتون رو میدونم چیا هستن. دلیلش رو الان بهتون بگم. من از این کلمه متنفرم. من از این کلمه الله اکبر متنفرم. من از صدای اذان متنفرم. من وقتی که صدای اذان رو میشنوم، وقتی که این کلمه رو میشنوم، کلمه خدا بزرگه به عربی، اصلا دلم نمیخواد واقعا تکرارش کنم. فقط یه چیز میاد توی ذهنم، اونم یاد اعدام‌هایی میافتم
که حکومت اسلامی توی این چند سال اخیر انجام داد، جون جوونهامون رو گرفت، اینقدر راحت با همین کلمه دم صبح، و من از صدای اذان از این کلمه بیزارم، حالم بد میشه بیان میکنم. و خب کیس امروز کیسی بود که میگن مار از پونه بعدش میاد دم لونش هم سبز میشه، ولی خب باید براتون کاور میکردم چون موضوعش موضوع جالبی بود از نظر من، باید راجبش صحبت میشد. و خب چون دوست داشتم این کلمه رو بگم، به جاش گفتم مثلا میگه خدا بزرگه به زبان عربی، اصلا کلمه رو میگم یه جوری میشه، من باور کنی اصلا از انگار تپش قلب گرفتم، حال من رو بد میکنه، بلا استثنا یاد تمام جنایت های اون حکومت میافتم و خب برام سخته دیگه، یادآوری تمام اون روزهایی که هممون، حالا چه داخل ایران چه ماهایی که خارج از ایران هستیم، کشیدیم. هنوز ما داریم این سختی ها رو تو زندگی میبینیم و دوست ندارم این کلمه رو تکرار کنم. واقعا این دلیلش بود، گفتم اگر که براتون سوال پیشا پیش خودم بهتون بگم. مرسی تا اینجا من همراه بودید. اگر که کانال رو هنوز سابسکرایب نکردید، پرونده امروز رو دوست داشتید، محتوای جنایی رو دوست دارید و نحوه کاور کردن من برای شما جذاب بود، بسیار خوشحال میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید. هر کدومتون دونه دونتون با سابسکرایب کردن بسیار دلگرمی هستید توی کار ما. یادتون باشه حتما کامنت بذارید و مواظب خودتون باشید، چون با پرونده بعدی به زودی میخوام بیام سراغتون و میخوام سر حال ببینمتون.